سلامتون چطوری؟ خوش اومدیم به این ویدیو. امروز اومدیم بریم چیکار کنیم بچه‌ها؟ امروز اومدیم بریم با هم بردبارد بازی کنیم. بریم ادامه ویدیو. یک بار بریج هم واسهتون بزنم بعد بریم ادامه ویدیو. خب بریم. خب بریم ادامه. بودو دنبال بریم بریج کشون به این ور یا اون ور. پس بریم. خب به سمت آکوا بریج میزنیم. آکوا وارد شد و دیسکانکت داد. این از بده آکوا بوده شد. بریم بده وارد بعد بریم بده خودمون. این از این و خب بریم. خب بریم واسه ادامه. خب یعنی دکمه کیبوردتون رو تنظیم کنید. مثلا 2356 رو با اسکرولتون نرید. مثلا دکمه دم دستتون که تو بازی به کارتون نمیاد، مثلا نمیدونم مثلا F میزنم میره 6، C میزنم این آ رو میزنم میره تا کنار ای آر. من آ رو به راحتی میزنم نمیدونم دارم رو میرم این آر. خب آر خب این از این. بریم بده بلو. خب ایزی میگیریمش. تمام. مپو بردم. نه بیشتر بردم شاید خیلی کمی مپو میبرم. همین میده. خب بریم.
سریع تموم کردیم. ما اینو که سریع تمامش نکنیم میمیریم و تمامش کنیم و برگردیم اینجا. دوباره برگردیم سر جامو از این بر میگیره بدمو، ولی حالا میره دیگه چون قشنگ معلوم بدم میگیره. گرفت، هر کاری کنم گرفته. یا هم اگه ورود بشه فقط همون مونده. ما رو بریم کی بریم، برو سریع جلو. بیا برو بالا، الکی این بازی در نمیرونی. او مای گاد، لدر زد. او مای گاد، او مای گاد، بازیش خیلی خوب بود. شانسی ندارم در مقابل زدنش. پوینت رو نگرفتیم چون داره میاد. وایستاده تا چیز بیاد بسش، یه دون فایبال اسپان بده بمیری. بودو بیا بابا، بودو. اوه همون شما تو بد بازی میکنی. خیلی چیزه پولو پلیریه، لولش چنده؟ رفته تمام سریع داره. خب این وری که من هستم اصلا نمیتونم بازی کنم. بریج این وری سخته، آسون فرق نمیکنه، ولی من اون ور باشم خیلی بهتره. نوبه کامبو، ولی اشکال نداره کامبو در اومدی. به کجا باش بدیم؟ به اونوری. آکوا که زدیم کنار شیلو. وای گره هم که میده. این چه بریجیه؟ این چه بریجیه؟
خود نه، سریع میریم از این بالا به اون ور شدیم که دمیج هم نخوریم. یک دور تیرگی جان بخوریم تکرار دو برمیگردیم دایمنده رو برمیداریم میریم واسه یلو. پلیر قبلی که گرفتم زدنش نه این نیست. اون کیپ چیزش اصلی دیدم کیپ اصلی داره. چرا این کیپ اصلی داره؟ او مای گاد. نگاه کن بیا. او مای گاد، او مای گاد. یکی دیگه تو میدادی اگه من داشتم. بابا آر اومدم چرا شما نشد. بونو نگیره بیدانو. بهتره که وایت کنی. وایت کن. واجه خدا فرسته یه دیگه